دوش ده زنگ ما پیله دور کردیم سیش سلام. پیله دور کردیم سیش در رفت موریتش با یه 50 میلیون پیل 50 میلیون دور کردیم سیش و این مورو اینقدر یه 2 ساعت هم منتظرش میم تا اومد اوسم که اومد دیگه با پیله بین ما تا مخوام یه 2 روزه خبر تو کنم برای مدینش ما هر چیه موچه که بگیم با ثابت کسی موچه شاب زنده ایچه یا ای چیزی مدرکی چیزی از نشون به صحیح چیزی نشون مونه چیزی نشون مونه که با شفقه پیده بینم تا یه 2 روزه با هم برای مدینش برای میشد من در خوام تخم فهمه سن که اگه دو میکنه چله چه موزنه اگم اگه انگار خیلی دروی کنی و خیلی کلا واسه مو بنی گنا با ناراحت و بی که نیخینا نه پیلسی بینه و نه شاب چیزی دائمی نگو والله معلوم بی اصلا کلا نقشه بودی چه خواست گوله ما داشت پیلمون بستونه ولی همون چیزی که ما از رنگ تری حرف دی مگم تا از شاب نشونه پیلسی نیمه نه ایسی نشون داد نه پیلسی نشون داد فقط زن یه شماره میزه شماره هم در دسترس نبی دیگه با پیاز داغمونه نیه لیچ نه همون چیزی اینه کلا نقشه بین کلا نقشه بیان قبلا یه نفر 10 میلیون شاب خواست 50 میلیونش بود حالا پر رفیق هم باید نشکی دم میتونه حالا ما دب باید همون چی که مجبور خمو برای مدینه تنه و کورن تنه صبحی پس آی برای سی شعره بالا بنه کوری زوری قربونه دستم در نکنه قربونه خدا حسن چه خبر؟ سلامتی شاکر. قربونت سلامت بوی. پراتولی ما فکر کردیم علی مسخمون صافه ولی نه علی آدمی بی که فقط خواست گوله ما ده پیله تیمو بود من این پیله قصد کردم آوردم که علی گوله هرچه گوله ما نیترید الهیتی ده ما خمو اولی انده باید اعتمادش بشیم من نمونید چه الان بس جون آدمی هست هد بگم شاید بتر یک کاری کنه سیم درسته خدا ولی یک روستان کلن و هم رد روستا ایگوس و روستا 20 حساب یعنی علی ره همه با هم به همه دنبال علی کنونه بازم خدا شوی نتر از گوله خموده ای پیله بردی اندو باهای بجشتی بدی علی و شابه بید بشید او نانی بنی پای درخت لیندا او بیام مثلا کی آنی کنی نفس شریرین ده شعب زنده ایوه همیشه هم شعب زنده همیشه هم دونم که شعب زنده بخواه ولی علی کلن هیدرو موی چنده شعب هم زنده میگم علی شاید خبری به شعب داشته بود بخواه زنده بینش راستی که زنده ولی نی خواستیمو بگم دیدوش اگم پا کوشه دیگه مثلا اصفهان این ست فکر به اصفهانی تیب ری بیا بیش این ست نمازان خما با برای مدینه این ست فکران نیو بوسی با برای مدینه اش میریم و کور ریش رایم دو ای صافی کنه خیلی ای صافی کنه از دار راستی هم دم بیمارستان دم این زنان دمش عکس دیگه شما تلفن میزنن چه زنگم شاید یکی یه بنده خدا اصلا یه جای دیگه بوش زنگ مونده بگو با فیلم رضا شاه بدی ایره بشینیم ده هیچی ده درست نیبوسه چی تا یه 20 روده یه مایده ده به تا دنیا یا
هیچ نی بوی روز هی خدا اون پسیم وای نو او دیدی همون تاج چیزه سیتی ایتا آقا مثلا ما تو بسیم در ما خسیم جیره صاف کنی چیزی میشه سکینه دونی خلان نه کرش اول دست داره بخون خلا امیدش که لن تی شاب از یه همه چی شابی بخون الان سی نارات ده شاب بزوری شابامو بو این زمان نیست رمونی سکو ساما که خبر نداری اوزوی شابی خود تیش نراش ایسو چی نیسوش دخواش که هر چه بود سشینه نه تیه بچه داره نه چه تیهش نهاره با قرآن زکر مانو تو بسر بده شاب 20 سال با بوزدش بی نگه آقا بیا ای بزا بجی بیا برقم تنسی خرجید یا برا 4 تا بدوش یا تو تا زیتر درست کن حالا ما 4 رو دا بارن زن من میتره میرواسم من می صحبت ما دنیا من یه تا چی کنیم با من یه علاقه تویسون خوب سیزم میسون خیلی سرد ایره شلیگو مصوبی زنی تا هم باتم ایره زرد کنیم باتم من خیلی موقع بیا دنیا هاش بار میزن آدم بگی اوسنی آن با خیلی دین داشتم بکنیم نه فقط فی امروزش کن تا الان فعلا تا شاب خمو ادا خمو من فکر کنم که تا شاب بزورم سختی فکر کنم تا نچش شاب حس بگو خب شاب ای بینی ولی آقا مثلا بچه من مهم نیست بسه نمیبینی؟ بسه نمیبینی سلام سلام تو تی چی؟ تی ننه؟ ها سیسی تی ننه؟ نو زمین تی خشو سین؟ زمین مال همین بابات زمین مال بابا بری شابی؟ ها سنه لیلا تی خشونا؟ یعنی بری ما 25 سنه داریم حالا ایبو تا برنتش تینه سنه داریم میگم تی دوست موچه خدا چی دی خدا دی دوست موچه اصلا ننه زمان تو با هم صحبت نیچه ننه دی تا مو باید دستنا من هی قارنیم دیگه چی کنیم باید شدیم چی کنیم باید دست شاب رد شد و انو تو می باش حالا مثلا نه داشتی تو تصمیم منه بگو خب همو خود همو بود اصلا کاجری نچیدن همو آمولت که هر جا بخو بابر کاجری مخواه همیشه سکار میام مخواه همی تا اوچی که خواهدم باید تایشا سکاره همون رمانه هر جا بافی آینده باشه من فهمه اقل شعب امور بخوصیلی کیا بیگاش کور بیدی کور نونی ما کور چی نه میارتن خوزا نه ایش با بدین نه الا حرفی از اونش بیایی که کار نهاره که چه بود چه نبود حرفی که از اونش بیزن بگم مثلا شعب مثلا با بوزر شعب رو با بوزر نونو چی بی تله آورده چی رو شعب بی سر رو با بوزر تی یه بوز نرش امی از زمین عدمون اصلا به زهر ما بسمون که هر چی دقیقه یا میشیم هر چی دقیقه یا گلی خواهم درست ما خیلی بریم بسازی تر درستش کنیم بیایم دنی تا اون ایره زندگی کنه حالا ایره فعلا خوبه حالا فعلا تویسونه ایره هواش خوب حالا صبح بار میزنه چی تا ایره زندگی کنه ایره چه دار؟ حالا یه چی در فکر برق نهاری من بترم بگم اتونه درست کنه و پیش هیچی تو اکونه درست کنه ایران کاری کنه میان درستی کنه سچینه با کارگری هیچ کاری نیتی کنی با ایره بشینه ایبو حالا امیری بشینیم بس کاری ایران وام میسونه چی وامی ایران قرض کنه ای وای 50 میلیون ما قرض کردمه که ایدی خواست که لورده بمیره باز ایره خدا نشده چون که پیل نام ایدی بریم که ایدی تا 10 سال در نیتر سمی 50 میلیون نبی به نظر تو آقا به نظر تو گخو متسکنم و نظر من تا باید اول شعب پیا کنی یهودی خدا چه اصلا همین هر جا خواستیم برای مدین شعب من همین رفتم و شعب بدیم من اون میره قشنگ یشینی باید فکر کنی چه کارا کنی چه کارا نکنی نه کلا شعب نیستو تا بیخیال شعب بوی فی بسد بوی سکو سامای من بیخیال شعب نیستم گخو تا دوش حرفه ایجی مالان زنه حرفه دوش خود فیه سکو من شعب بیشتر سیمه بگه خوابدی بچه من سیم مهم نتیده بچه سیم مهم من الان یه 8 ماه بدبختی چه رسیم تا ای قرار بی
خب تو یه مایده خیلی تا بچه تا بیوی من همین حرف زنم من حرف هم وزنم بگم تو یه مایده خیلی من یه ما اصلا ما ریم کلن آقای ما گون در روز شدیم شاب 20 روزه شیم یه فیشی کنیم حال بچه ایا در نو به اصلا ریم یه جای قرضی کنیم همون چیزی یک ریچه تویشون سامون سکو ایچنی نیرو باز در تونه درست کنم بعد آقا شاسم خدا ایگم زیاد نیخواه بتونه دنیا ولی تا بتونه دنیا بیاد تو درستی با همین الان هم که برم همین الان پلیتی خواه منو کاشیش الان نیست فقط کاشی نیست شلا کاشی نچه از اون جت خواه چی خواه برقی خواه شیری خواه هزار تا چی پیل نیست سکنه پیل نیست خب من همین نگم آقا مثلا ایره عدد ننت هونه ببم و بیا سنت چه ببم و مده ایره آقا یه جای کاری کنم من درست شد میتونه میره باز ایره سیم سخت دلا تو دوش به هیچی ندی بیره دستت گفتم چیتونه برداری دارم بزنه میره ایره زندگی کنم من صحبت من بیارم میره آقا بینی شیطنه یادانی شده جن یادانی شده و من میتونم میره زندگی کنم یه چیزی بدبختی بچشی 9 ماه بسه نمیکنه زخمی اوسه یعنی دیگه مبرم با ننه صحبت کنم آبه تا با هم بریم باش صحبت کنیم تو بیه خانو ضرور ما دوش نموری بی که فرد آوده شاید خود احترام نداشت ولی احترام تو نسند نه اصلا گایم دوش میشه میگایم باشه آب گم برده میام و اصینی باش اصلا میرم با ننه صحبت من اصلا نظر ایست نه حرف ایست میگه و با سنه تونه به ما تا ما برای اینه درست کنی فکر مثلا دوول ولی تو ده با درستش کنی آقا تو سنه بیام می ایران آقا ایران این کلیه میفروشم ایران درست ایش یک جنیه تا کلیت موت دیپر آقا بتا اصلا شاب اصلا شاب هموری بی زنده می هیچیش نبی هی کار کنی شا اصلا اونو گوشی ناشته بود خط نرکنی تو خازنگ میزن شا الان یک کار کن آقا بتا ما تونه درست کنی صبح شا ما تو بو بیامش صبح یا بگو پشای چی کردیم سیزه آقا تونه درست نکردیم و اصلا وفای می نبین هیچ وفای چی بچه نبین نگیم و بچه چی کده بخوای حرف ده خدا کسخ سیزه نیگه کوری پیده وردی تونه درست کردی یا تو نه 50 میلیون نه 100 میلیون 400 500 میلیون خرج توی فقط 200 میلیون با بیا پیت خالی ما 50 من خواستم بیم ادی نوش داره قرض کردی استی خیلی 500 میلیون من 20 رو کار کنی ها گوش کنی آقا به نظر تو چی والا من نظر من میگم هیچ کاری مکرد بچه تو وردی میره زبش نه من نیتم بچه یه جواره سنوسیش میره زبش بچه کنی باید تاتا گپون یه تاته و یه بچه همین بچه هم بخوام بسونون رات 600 میلیون وسیله دارم مردم اون زمان کور منو تنجل بسه زپو کردن خب اوسه گذشت تاتم نبی ایزی با اوسه تاته گذشت. جپونی بود اوسه گذشت ایسا همه سموزن ایسی ایشکر نماره پا آدم کور بیار این دوره جنونیه دوره بدبختیه هم مثل مجبوریم با همه چی بسونیستش من یبو مثلا آقا من صحبت هم بیاد تا تمون آشه بکنه باش نه تمن ایسون نیستی تمن خمیسون آشه من یبو حول ناشه بو بجرم شش آقا سچی نبکه یه خورده اصلا می نخمیسونو اما ساما سیزاشی چه ربطی داری تو بچی کنی تا آخر عمرت هم میتونی میاسی تا خود صبح زنی خیلی صبح زنی سونی رسد در کار منو من زن نیستم من غلطانی خب پس آخر اون من قرار شاب نیایی ها؟ نه من تا آخر اون قرار شاب میگم میخوام زیتر تو ما درست کنم تا تازه مسمون آبی تو ما درست کنم میگی نگم تا الان دنیا چند ماه توی یه 6 ماه توی یه 6 ماه هر چه بی ویدا درسته چه ما برم 6 ماه چه سچی پیل نی کونه که ویلا درست کنه اینترنت من چه رو ویلا نداره پیل داره نخمون که بدبختی منی ما حتی باری کنی ما حتی کاشر همون قسطی رو بدیم خب 4 ناس دست ما دارمی با بیش دست ما دارم اون 30 کنه بی خب اوسه تو فکر درست کنه ایران کار کنه پا من ایگو این مردم همشو بحثو خوبه این مردم همشو به هم بهترن و من میتونه کارجایی چند تا تو درست کنه فکر کنی امیر بشینه بهتره فکر کنی امیر بشینه تو درست ولی ابران کار کنم تو مدرسه تو برای سند بسو بیا جدا مطمئن بود تو مال خمس سند نام خمی
ایران مشکل کاری تا کنم. سنده میرم با ننه صحبتی کنم با بابا صحبتی کنم اگر سنده که نامون یکم با بینی تا ما تونه درست کنی علیش تونه درست کنی در تو مال خمونه کار نداره فقط اجازه مو بین چی بتایی تونه درست کنی تا نه تی درستش کنی من هم آقا نظر تو برای سنده بسو بیا مخوام ایران کارجاری کنم یعنی هر طوری که بیان کارجاری کنم و دفعه ششم تا بیان درستش کنم ما حالا خونبوم ایترا میکوچه من از زندگی کنم بسه میته آقا مثلا نیتا باید به زمینی کوهد بیجاد نیتا آواره بیجاد کپت کو کوی یه کوی جاوه خون حالا ما فکر میکنیم در موردش حالا الان باش صحبتی کنم در مورد کار بنام مثلا ایتر سنده بیمون از سنده دامو تریش یه جای قرار کنی بیو محکمه تیدان تو کنه درست هر کاری شده دست ما با تیدان تا تو کنه درست کنی اگر تریسی منی بیسو درستش کنی و دین شعب چی هم میرن دیرش خاص شد نه بدین شعبی رین بگه خب حالا تو فعلا بره تامی ننات سنده بسو بیا آقا هر چند روده دلا ثواب و تا ثواب هر موقع ایران بدین شعب که گردین شعب یو هر جا بوز دنی زر خاک هم بودیم اونو ایلا با قرآن نمونده مدن یه با بی خیال شعب رنگی جوری میاریم ولی اینو باید پلان داشته بود باید تو داشته مطمئن زندگی کنم مردم هی تلاشی کنن سی بچه شد همه بو مثل بچه بیام کاری جا پشت همین چینو بحثی میگفتم همین چینو الان یه حرف ما خورده می بچه هم بخوا همین چینو بحث امروز که تا حالا گذشت چیزده اصلا چه رو داره دنیایی همین این چه رو نه امروز بکنین داره دنیای اوسی در هیچ آواره منی کار بکن کس داری اصلا داری اصلا نمیم چکن ای وای گوش نرده 300 مشکل ننه میرم با اینه هسته گیری چه نیست چه نیست ای وای روخم شاب سه اسم بچه زرد کردی الان نمیم بنمیشتی من بنمی او چیزی خوندین میخواد یا او چیزی شاب دیگه مش بی پدر ها؟ نه اسم بی پدر هرچی شعب انتخاب کمونه خب انشالله شعبم یا تا یه مایده شعبم باز خواهد گشت به منطقه و مگه اس شاب نتیانه الان تیانا؟ آه خم جا ازده خشم ولی ازده من ولی چون چیزای شاب جی نگو نمیشم بودی شاب که بیل انشالله شعب هم من شعب بنجردی ها
خیلی کنی لما برم لا تقرا بنات صبر كبريت اجي انا مثلا راضي بي مثلا سنه دام هم بیام برای اجا کار کنم بیام اول دیرم ودین شاب گن اول برای سنه بخواد که ایدم میان دیرم ودین شاب یعنی شاب ولی ارزوسی یوری مش بهتر عینشم دیرم خون کاری کنم یا تو نمی‌رسم ایتی من میخوام همین گیره پیشنیم تا روزا گوشانه روزا شو کنم خیلی از زید یومی زدیم ولا يا أبا خلاص أبا تضرب أخونا يلا يلا أنت زين؟ سلام عليكم أنا أخوي أخوي أنا أخوي سلامتي ما انگاری حال نگذاری لا من حرامه بفرمایید بشین ما داروت نخریدی واسه عجی دارو در هم نمیخرم سیزه نه اون بعد هذا تموچه ما دارولش کن باش رو بارس هم شیرا بیبا شیرازی سه دیمشون یوردگونه نه همشون همینم دی همینم سوخرش خیلی دارو بیارم اون اجل رو نه این سر بده تا سر میشم شینی بدش میخوام برم با من پیر ننه کاری ننه داشتم واسط بر ننه من تی ما خیلی برای همی توی که بالای درستش میبرم بشی تو بشی چای میدونی تعریف بده میخوام بشینی تایی نه من تعریف کردم نظرم تیگر گوش میخوام نه بطلع گوش سنه برو حالا سچینه ای درسه اگه درسم را تو درست کنم سنت سینن دیدم و تو همه چی گو خونه خانه تو براز کرد و سناسی تیمی بودیم شد که میگم قیمت خونه خانه پس نیستن تسنه تا اوسو چی کرم خازی نکنه میشم اکرتنا ما سچینه بود پس چی بودش؟ سچینه نبودش امیر تیمار داشتی را شوسی بودی رتر ما ببری؟ تعجب تکی این در باسره بک شاه ما تا والا متاکرم نیایی نبینیم ای دست نبود مجردنش همی باسه همه چی بگه تاریخ‌ها چشی هم کجا کوچه نه تا ما سچینه باشه شوسی تیمار دار باش تشکر کنی همین گونه چه به سچینه بیبخری؟ چه میشه آبی چی بیه بیدات آبوسن داشت میشه آبی برشون اتای ما خو زنش و بییر واسه من اونم باشه میشه که دری بچرده دست میگیرفته او باشه همه ایشاخ تو یه کاری دو در رای نه تبیک اما رفتن کنار در سی چرا نه باقی میشه بخیر در رای چی در سچینه را اما شاه سچینه در زاو بین اشار رنگ بخو در این زمین هم بارش بی این سنه بیاد ما بریم اموجوده فایده مدونه دنگی مسچینه نمو شاه هنی سزاش گوش من نگیره دوباره دایی من نسه بریسا هاشق و بی سچینه هاشق شو بی ما اره مورد کار دنیا نیکنم سیاه بیانه لیبوریز نه با تمون همه چی که دیگه جرده کرم و بری نالشت همه چی که چی رو کرم است دست ما بیاره براسون کنه باوجمور پخیخات که چه بیاره خیخا خرد شکنی خواهد شکنی چی جوری جو همه چی که تکرار داشت آن سچینه چیش بیدار نیست فقط میکرد زندان چی بود جونم برسه چی میره راحت بشینم نگم حوالم خرات همین شازم همیشه یک مال کار میگرفته اره بی ها همیشه بچرده میتونشی چل میدامش ما همیشه گو چل نرازی چلا کسی چه به سچینه بریسان ناشه تنینی نه خدا الی نگه رود نه همیشه که هر کچی ایتون راست شردی ای کارنامه ما همیشه نتیمن ایدیم شه ایتون نفروش نمیده من ساعت دیدی مسیمی اومده چی کار نکنی اما حرفی که نباید کنی ماش تخردی حسای نزیمه
هذا من كاين بلدي نیه ها نه من اصلا گوله دم من اصلا نه مجازی نگوله نه مومن تیج السنه و خوبی خشی بی ما تا ما برین روز کنیم شاب میو ایتون راست کنی شاب نوما این سنت تیمونه دمشه یا آقای فروشنی بشه پیچه سونا و همه چیزی تبر کردن هذا izmagul bisavi tu krenada بعدی هم چیگو مرام بزنی دام کرم همین سن دام شکرم دیوم میشه بکرم ده بالی سچینه همه داشتی راه ده اون رو سچینه اون بر تو برا منش بشینه سه شاب خدا دونه بعد سن بلاره های چی دا ایما برین و نای تو کوسو موقعی که شاب مثلا دیگه شاب خوش ها شاب گفت شنیام بیدمش گفت شنیام نه گفت شنیام سچینه نه برای همیشه شام همین بدبخت شدیم چرم سر ریتش نه تو داره نه ماشی داره نه زمین داره نه مال داره ایده یاقاتی میبی بهم خوبی جاری سلام خدا خوبه او خوبی بو بله ها بله ای بو چطوری شو کنم ها همون رو بینده ها دای جایی های اومده خوندن نه یه مالی که سنه ریخام سلام همون زمین چه دش بی ها بس نه ها كيفاش ما كرما ساشينا ماشي دور کرده کربی نی رو لا انا شي خالي بي برا مخمي خام يا عميرو همي سرختم همي ختنا این کنار در نیاسون ها مو ماما يا ما با مریض داخل میخوام بیام فرماش كان دراسه ما قاني دور ايدار يا بابا جاشتو ما هم يبو ماشي اما ادرا کن خيال هیچ وقت زن میزنی وقتی لا همین دوارگ نداره برش حالا اصلا خدای ایدین نکن زن چون که کرما بابری خدای ایدین نکن من این کار و در هیچ کنی برمزم زنی دام غیر ها پایسه کن کشته و بیس معلومی اصلا شاید نرده بودن بیسته بودن تو نبره راست کنی سنهش تیم تو فروشته میشه تو بیدیم شده چیده دفع خرز میدارم آره میدیم شه نه آقا برای نشا برای مخام زمین مالی دوری ما زمین مخم خواهم ایام بیا مخم ایام میاد ایما خودش میامید تونه درست کنی برای سچینه خواست بیا ولی سچینه گی ترسان بیان درستش نه برای برای خدا اگر درستش کنه مثل با میشه که بگو سچینه تشی برمه بهشت و سچینه میره تا خیلی یا کرد نه خیلی نه با کرم سر تش خود چی بیا آقا جو گوش بده برای راستش میگی که راست هنگ نداره خب هنگ زمین نه حامله یا یعنی 20 روزه برای کی بوش رو بزا نه خب برای گنا داره برای توش راست کنیم حالا سنتی همچین نزنه ایا کر اوما ایما سنت سنتی من ناکری را اما نام سچینه نیزه نه همو نام کره نه نام سچینه نه کرا یا ما جومو ما خو سنه زنی مثلا سنه زنی من نام کشیر را اما برای راستش نیم ما کارش نمونیم برای بس چه یا خلاقش نیست ما سیمینی ما دو خواهش منش فکنی نه ما برای دای مو کرد زن داوت در بیا مو چی گورو مشاب یسر زندگونی دی تا اس واجاش ما گفت خواب میرومه تگو دوم شای نزنی دوم شاب و واجا دیرو دست شاب دانیش کنی یا زینا هم اتنا تاری اون راست کنه به پیرامید نه زینا ویسه و شوسه کرما وردار وی نارد بوجرده بو ریا اشکالته لیتر نمیده شنو بیلشون آن من یا قرنی تا یه هفته بردش بیا موقع تا مازه بدو باید با یک کوربی باید زنی مثلا نه ما دونو کور نکره اما سند من نمیشه نه برای آقا برای راستش اینی که نداره هو یان ده حامله خواهند و صبح برای بوته بوش بزار اگر اومد کار اومد مثلا زنی من آمو جمعه بخو هم نوما برای تو راست کنه منش واسه ما کارش نمیاد من کرما بوتو کوشسی دور مردم که میشه بچه بیارش خب باش نه ما لا سنت سینیه تا موقع شاب اومد نیشه نام شاب توی شاب اومد یه نام شاب شاب نوما یه دستی میره دستی ما پسرشن برام به باش تو میفروشم بیرون من اتصالی برای تا برای موسم شب خدا بود برای راست باش سلام یمشینی یه چه می‌خواید؟ چه ما؟ با کار نداری با خدا دست خدا می‌خوام چند خبر هم خوبی آقای ابراز بله هم خوی خدایی
هوی داره وقتی قولی که نه سلام بدم نه نیخواد درست ای کله همه کرجه پوشه چی بگه خوش کار ناره ماشی امپراتور نداره سب ریمورو یکی نه خیلی اصلا قول نی کنه چند خمر ما مورو دیگه خیلی بسازیم بریم بسازیم او چی شاب و مثلا ریزه من نام شاب او دفعه همین نمگو همین حالی بود همین چند خمر او دفعه هم ونگو گو تو ما تا هوناک تا خیلی نیزنیمش تا شاب شاب ما هر چند رنگش نه اگر شاب رنگ درستش کنی شاب چومه ایمای زنیش نام یعنی بریم درستش کنیم تنون راستی گو دروی کنن ده هندش خب اصلا نناد گچه نه اصلا هیچ قولار هیچی نی دیگه تا شاب نه آیرو نه دست تو بنین والا اصلا که نه هیچی میداد چخنده نه هیچی میداد چلی همه چی میداد نمید حالا صبح یا مانه بوده ما درست کنیم سالورمون نمون حالا صبح ما درست کنیم یا بود بیاره بیشه زور درست کنم حالا تا یه درد سر بیاد زور سیشه من یه بیشیم زور کنیم ایوا تا او میتانچی پرابو بیان نه او این دست روز اوشو نمی بای فرشه بیشو او همینش نه من تا بریم تا پسین میشه او بیا پرتانچی اول این درخت ها همه چی نه اولی نه اودیم مثل اعضاب ما داریم نبیشون اجازه پسینش نه اودیم انچه با رفتیم یه موچتی بسیم موچت؟ میتونیم بسونه یه موچتی سه در چاری بسیم دورین لعره مشه یا موچتی سو خاپی داشته بود دابس بخیر نوش جونت
شامل مثل یاسین جافی داره ما صبحم صبح؟ ها. ساعت چنده؟ ساعت سینه ساعت چند اینه دارم باید بیا با صبح زیده صبح بیا ساعت هشتینه اورو هشتونه اورو بویم ده بس چه خدمه؟ خوش کنی بعدش نمیشه راجیسته بایستان یه چیزا بزنه بشم نه افراد بله آقا سا دیرو ای چقدر روگیو بیا نگاه نه دو روزه تنو بین آقا سا یار راشتی کنه دا چه یهود ما راشتی کنه چند جو خوبین اون بایلوی هم خیلی آگرا کن نگاه يلا سجل لعوبي دخلوا لقوني پاشتانه یه گردن عبی جرن نه بابا یزیادی و پروگل انجای تونستیش تعریف خب بیشتر جو تینگا دوتا بشن همی هم جراف تلا جپون هو بینه من خیلی بیرا بینم تا دار تعلیم پیشوگیش Böyle düşünüyorum. Yansana. Kendime çocuk çiden yiyin.
کرده. چقدر تشنه؟ من یه رفتش آخه 20 تا بعدی اینا باید به روز یه بار دا او بلند. بعد مثلا یه رو دارم مثلا صبح نمیپسه 4 روز او نه نه او حس منش نمیشه اوری هوا خانه چی بشویم سلام ببینیم چی میتونم با او سلام یک نه او دی؟ یک نه او قدر؟ تو من دست کنم دیگه میگیری با من نیمه نه؟ نه چم این نیست اون نیست او صدا یمی چپش میشه آسی اون نمیشه tam که یعنی نصفش بیچم رام بازشون رو اون نامش نمیده ona bile iyi oldu. که خود سری بچه جسم چپ شده Dobra, usilenie do imienia. دونست Usilenie do imienia tacy tak pro. فقط تا پس این پرو بود که اونو بخوام یا برمیش
حالا اونو بنسرش بسی سه زیر سن وجدم یا اونو بنسرش خب بنسرش